موفقیت حاصل تلاش‌های کوچک و تکرار شونده‌ای هست که هر روز انجام می‌شود. درود و عرض ادب خدمت دوستان تریدر عزیزم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز می‌خوایم راجع به یک مبحث به شدت مهم و پایه‌ای ترید صحبت بکنیم. مبحث ساختارشناسی و تشخیص درست ساختار. حالا نمیخوام که اصلا از جملات قلمبه سلمبه و از اصطلاحات حالا گمراه کننده استفاده بکنم. خیلی راحت و روون میخوایم بریم ببینیم که اصلا چجوری میتونیم که ساختار بازار رو به نحوی تشخیص بدیم که بتونیم کارمون رو انجام بدیم. خب هرچی این روش رو، این کار رو بتونیم تکرار بکنیم و هی تمرین بکنیم، قطعا هم خودمون یه چیزای دستگیرمون میشه بیشتر و هم این که مسلط‌تر میشیم و تو درک و فهمش بهتر میتونیم که مسلط‌تر بشیم و کارمون رو انجام بدیم. بریم روی چارت و ببینیم که چجوری میتونیم که ساختار و اون حرکت بازار رو بتونیم تشخیص بدیم. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض کنم که ببینید دوستان، من اول به صورت حالا شماتیک این مبحث رو توضیح بدم. خب اکثر دوستان آشنا هستن دیگه. خب ببینید دوستان، ما اولین چیزی که باید بفهمیم و مفهومی وارد ذهنمون بکنیم که ساختار بازار اصلا چی هست. مارکت استراکچری که میگن که میشه همون ساختار بازار چی هست. ساختار بازار نحوه حرکت بازار هست، یعنی که یه بازاری که داره حرکت میکنه، مارکتی که داره حرکت میکنه، مدل حرکتش چجوری هستش. این مدل حرکت مثلا به عنوان مثال حرکت صعودی هست، این مدل حرکت نزولی هست، این مدل حرکت رنج هست. ما 3 مدل حرکت داریم در کل دیگه: صعودی، نزولی، رنج. حالا توی داخل خود همین نحوه حرکت ها الگوهای مختلفی ایجاد میشه که حالا هر سبکی توی ترید اسمهای مختلفی گذاشته برای حالا سبک خودش. اون الگوهای داخلش رو اسمهای مختلفی گذاشته. حالا کلاسیک کارا یه الگوهای خاص خودشونو دارن، هارمونیک کارا الگوهای خاص خودشونو دارن، پرایس اکشن الگوی خاص خودشو داره. حضورتون عرض شود که ICT الگوهای خاص خودشو داره با اسمهای خاص خودشون. اسمارت مانی الگوها و اسمهای خاص خودشونو دارن، ولی در مجموع همشون یک چیز رو توضیح میدن. اون مفهوم و درک اصلیش مهمه که شما چجوری درک بکنید. یه موقع هست شما توی کلاسی که دارید درس میخونید گوش میکنید، خب گوش میکنید و میرید حالا یا حفظ میکنید و میرید کارتون رو انجام میدید. یه موقع هست شما یاد میگیرید، یه موقع هست میفهمید. ببینید شما بخواید یه چیزی رو یعنی اون تو اون کار موفق بشید باید به درکش برسید. درک کردن با گوش کردن، یعنی با گوش کردن به درک کردن نمیرسی. شما باید یاد بگیرید و بعد از یادگیری بفهمی اونو. وقتی که بفهمی باعث میشه که شما توی تمرین و تکرارت به درک برسید. درک کردن یعنی اینکه دیگه شما اصلا ناخودآگاه، یعنی میرید پس ذهنت دیگه، ناخودآگاه چارت رو میبینی دیگه، سقف و کف‌های مهمتو میتونی تشخیص بدی. ناخودآگاه اون درسی که داری میخونی، زبانی که مثلا داری میخونی، ناخودآگاه دیگه اون توی ذهنت هست. پس خیلی مهمه که شما چه مدلی اون درس رو بهش نگاه میکنی. یه موقع فقط گوش میدی که مثلا حفظ بکنی و بری حالا اموراتو بگذرونی، ولی یه موقع هست میخوای درکش بکنی. اون از عشق میاد، عشق به اون کار داشته باشی دیگه، حالا مبحثش جداه دیگه. در مجموع ما 3 تا مدل حرکت داریم که بازار انجام میده: صعودی، نزولی، رنج، که داخل خود همه اینها یه سری الگو هست که حالا سبک‌های مختلف با اسم‌های مختلف هستش. ما اصلا به هیچ چیز اینا کار نداریم. ما میخوایم بفهمیم که وقتی چارت رو باز میکنیم بدونیم که آقا این بازار صعودیه، بازار نزولیه، بازار رنجه. من الان تو اون تایم کاری که میخوام انجام بدم
توی رنج هستم یا توی خدمتتون عرض شود که صعود هستم یا توی نزول، بتونم کارم رو تو اون تایم کاری خودم انجام بدم، تشخیص بتونم بدم. خب حضورتون عرض شود که ببینید بازار مثلا فرض بکنید که به صورت صعودی داره حرکت میکنه. شما توجه بکنید من توی تحلیل های قبل از باز شدن بازار توی لایف تریدام تمام این نکات رو دارم میگم، حالا به صورت اینکه حالا بخوام آموزش بدم اون نقطه رو نه، ولی خب همین که دارم تحلیل میکنم شما میتونید نکته برداری بکنید چون دقیقاً همینا رو توضیح میدم. این ویدیویی که تخصصی برای آموزش همین قضیه هستش که آقا مثلا من الان توی این روند صعودی هستم، آیا این روند واقعا صعودیه؟ آیا این روند رو من میتونم بهش اتکا بکنم توی اون تایم کاری خودم که آقا مثلا صعودی من بخوام به فکر صعود باشم؟ میخوایم این رو بفهمیم. فرض فرمایید که الان این روند صعودیه. توی این روند صعودی حساب بکنید به این صورت توی تایم فریم های کوتاه ما سقف و کف های متعدد داریم. اول از همه بهتون بگم که ما 3 مدل ساختار حرکتی داریم: بلند مدت، میان مدت و کوتاه مدت. شما اولین کاری که میکنید قبل از اینکه بخواید اصلا کاری رو شروع بکنید باید اول تکلیف خودتون رو مشخص بکنید که شما تو کدوم یک از این ساختار و نحوه حرکت بازار میخواید کار بکنید. بلند مدت که مشخص ماهانه، هفتگی، روزانه، 4 ساعته. میان مدت مشخصه 4 ساعته، 1 ساعته، 30 دقیقه. شما بستگی داره چجوری میخواید کار بکنید. کوتاه مدت هم که دیگه حالا اسکلپ هست، 15 دقیقه، 5 دقیقه. شما میتونید کار بکنید 1 دقیقه، ثانیه‌ای، بستگی داره که شما چجوری بخواید کار بکنید. ببینید بازار فراکتاله. شما من این چیزی که دارم توضیح بدم بهتون رو تو هر تایم فریمی میتونید اجرا بکنید چون اصلا فرقی نمیکنه. بیس کار و حرکت بازار به این شکله. شما حالا اینو میتونید بستش بدید به تایم 5 دقیقه، میتونید بستش بدید به تایم ماهانه. بستگی داره که شما چجوری میخواید کار بکنید. اولین کاری که میکنید تکلیف خودتون رو مشخص کنید که ببینید تو چه محدوده زمانی میخواید کار بکنید، تو چه سبکی میتونید کار بکنید. یه موقع شما شاغلید، مثلا برای بلند مدت میخواید کار کنید، یه معامله باز میکنید، حتی 2-3 روز هم میذارید باز بمونه، چارت روزانه رو نگاه میکنید، چارت هفتگی رو نگاه میکنید، تو 2-3 روز معاملتون هم باز باشه مشکلی ندارید. یه موقع هست نه شما مثلا بیشتر از 2-3 ساعت معاملتون باز باشه، 3-4 ساعت معاملتون باز باشه، اصلا نمیتونید، مغزتون نمیکشه. یه موقع هست نه آقا من میخوام اصلا در عرض 5 دقیقه، 10 دقیقه، یه رو نهایتا نیم ساعت دیگه هم بفهمم که چندم با خودم، اون تکلیفم مشخص باشه. هیچ فرقی هم نمیکنه از لحاظ مبلغی، مثلا بگی که تایم بالاتر پول بزرگتر، نه، اونا همش بستگی به حجم داره که اصلا بحثش متفاوته. شما اولین کاری که پس میکنید باید مشخص بکنید که تو چه محدوده زمانی میخواید کار بکنید تا بتونید که ساختار بازار رو نسبت به اون محدوده زمانی که خودتون کار میکنید مشخص بکنید. چون بازار فراکتاله، هیچ فرقی نمیکنه. اون اتفاقی که تو 5 دقیقه میفته تو 1 ماه هم میفته، فقط تایمش فرق میکنه. تو 1 ماه ممکنه، تو چارت 1 ماه ممکنه 3 ماه طول بکشه اون کار اتفاق بیفته، تو 5 دقیقه در عرض نیم ساعت 3 بار از اون حرکت ها میکنه. پس بعد شما اون ذهنیت خودتون رو مشخص بکنید. خب مثلا فرض بکنید که ما این حرکت بازار رو داریم، درسته؟ میخوایم بدونیم که آقا من الان میخوام بیام بازار رو نگاه بکنم، الان این بازار صعودیه یا نزولی. خب من میام چیکار میکنم؟ اولین چیزی که بهتون میگم اینه که ببینید لگ هایی که تشکیل میشه برای من خیلی مهمه. لگ هایی که باعث شکست سقف ها و کف ها میشن. چه سقف ها و کف هایی؟ سقف ها و کف هایی که خودشون باعث شکست سقف ها و کف های مهم شدن. نکنید این لگ باعث شکست این سقف شده، این لگ باعث شکست این سقف شده. خب این سقف خودش باعث شکست سقف قبلیش بوده،
مثلا به عنوان مثال توجه بکنید، توی همچین حرکتی من این لگ برام مهم نیست. به چه علت؟ به خاطر اینکه باعث شکست هیچ سقف یا کفی نشده این لگ. این کف برام مهمه با این سقف، این کف با این سقف برام مهم، یعنی این لگ مهم نیست ولی این لگ برام مهمه. من محدوده‌ای که مشخص میکنم رو تو چارت این محدوده رو مشخص میکنم. چرا؟ به خاطر اینکه این لگ باعث شکست این کف مهم شده، پس برای من خیلی مهم هستش. ولی این مهم نیست، این مهم نیست. درسته که این باعث شکست این سقف شده ولی این لگ چون خودش مهم نبوده این هم برام مهم نیست. ولی اینجا این لگ برای من مهمه چون باعث شکست این سقف شده. این ویدیو رو باید چند بار ببینید تا متوجه بشید. من چند بار توضیح میدم. ببینید دوباره، من این ساختار بازار رو دارم، خب میخوام الان ببینم که این بازار صعودی هست یا نزولی. اصلا بذارین اینجوری بهتون بگم، به صعودی و نزولیش کار نداریم که بازار اصلا صعود هست یا نزول. میخوام تو اون تایمی که من میخوام کار بکنم ببینم که کدوم نقطه اصلا برای من مهمه. بذارین اینجوری بگم خیلی بهتره، کدوم نقطه برای من مهم هست. فرض بکنید که ما یه همچین محدوده حرکتی داریم. خب برای من این لگ مهم بوده، بعدش این لگ مهم بوده چون باعث شکست این سقف شده، بعدش این لگ مهم بوده. درسته؟ شما باید اینجوری بازار رو دنبال بکنید. خب این لگ مهم بوده، سقف و کفش مهم بوده برای من دیگه چون خودش باعث شکست شده. بعدش این لگ برای من مهم هست. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه باعث شکست این کف شده. خب الان توی محدوده‌ای که هستم این محدوده است. الان تا این محدوده شکسته نشه فعلا من داخل این رنج هستم. حالا تو داخل این رنج میتونم برم به همین شکل تایم پایین ترش، حالا محدوده های کوچیک ترش رو پیدا بکنم به همون حالت. متوجه اید؟ ولی الان در حال حاضر توی این رنج هستم. خب توی این رنج الان این لگ برای من مهمه؟ نه، چون باعث شکست هیچ سقف و کفی نشده. این لگ برام مهمه؟ نه، چون باعث شکست این کف که نشده. این سقف هم که اصلا میومد میشکوند که اصلا مهم نبود، به خاطر اینکه این خودش اصلا مهم نیست. این مهمه؟ خیر. این مهمه؟ خیر. این مهمه؟ خیر. پس اینا همش حرکت‌های فیکیه که بازار گول میزنه معامله‌گرا رو که وارد بشن، این سقف رو میشکونه، گول میزنه، نقدینگی جمع میکنه، میاد حرکت میکنه ها. شاید شما یه حرکت مثلا یک معامله اسکالپی کوچیک بگیرید، بستگی به تایم فریمتون داره، شاید بتونید مثلا این یه تیکر رو بگیرید، ولی اونجوری که بخواید با اطمینان وارد بازار بشید نمیتونید بشید. خب این مهمه؟ نه، با اینکه حرکت خوبی هم هست ولی مهم نیست، به خاطر اینکه این لگ های قبلیش هیچ کدوم مهم نبودن. من خلوت میکنم. پس توی این تایم فریم، مثلا فرض بفرمایید تایم فریم 1 ساعته که دارم نگاه میکنم، توی این تایم فریم این لگ ها برای من مهم نیستن. ببینید خیلی مهمه ها این صحبتی که دارم بهتون میکنم. توی این تایم فریم این لگ ها برای من مهم نیستن. حالا بعد جلوتر توضیح میدم علتش رو. خب تا این لگ ما رفتیم جلو که واسه ما مهم نبود. خب حالا این لگ برای ما مهمه؟ بله که مهمه. میدونید چرا؟ به خاطر اینکه این کف شکسته شده. حالا چه با شادو باشه چه با بدنه، اصلا ما با بدنه و شادو و اینا هیچ کاری نداریم فعلا. فقط میخوایم ببینیم که رد بکنه اون سقف و کف مهم ما رو. بله، حالا چه با شادو باشه چه با بدنه این لگ برای ما مهمه. حالا که این لگ برای ما مهمه، وقتی که سقفش شکسته میشه پس این لگ هم برای ما مهم میشه. ببینید یه چیزی رو اینجا خدمتتون عرض بکنم. این لگ برای ما مهم شد دیگه، درسته؟ وقتی که این لگ برای ما مهم شد چون کف این رو شکست، این رنج دیگه برای من کارایی نداره. من دیگه رنجم شد این. الان دیگه بازار رو از اینجا نگاه میکنم دیگه، نه بالاشو نگاه میکنم نه چیزی. یعنی نقدینگیه این بالا برای من مهمه، نقدینگیه این کف، و حضورتون عرض شود که نقدینگی هایی که داخل این تو داشته باشه.
متوجهید؟ اینا رو همه رو بست میدم که تو تایم فریم های مختلف چجوری بهش نگاه بکنید. خب حالا ما تو تایم 1 ساعته نگاه کردیم که این سقف و کف ها کدومش برای ما مهمه. حالا توی مثلا شما برید تایم پایین تر، مثلا تایم 15 دقیقه، تو دل این مثلا 3 تا سقف و کف هست. متوجهید؟ شما فرض کن که این حرکت تو تایم 15 دقیقه هست. شما این سقف و کف رو مشخص کردید تو تایم مثلا 1 ساعته، میری تو تایم 15 دقیقه. درسته تو تایم 1 ساعته این لگ برای ما مهم میشه، اما تو تایم 15 دقیقه آخرین سقف و کف کوچیکی که باعث شکست این سطح شده، این کف شده رو میبینی. کدومه؟ این کوچولوه. یعنی الان واسه من تو تایم 15 دقیقه، ببینید تو تایم 1 ساعته همون لگ برای ما مهمه، ولی تو تایم 15 دقیقه این لگ کوچولوه برای من مهمه. یعنی من تو تایم 15 دقیقه این سطح هم رو نگاه میکنم. این مثلا همین کوچیک همینه دارم میکشم اینجا. ببینید یعنی تو تایم 15 دقیقه من این لگ برام مهمه. توی تایم 15 دقیقه تو تایم 1 ساعته همین لگ برام مهم هست، ولی تو تایم 15 دقیقه اینجا. حالا شما تو تایم 5 دقیقه برید اینجا ممکنه یک سقف و کف دیگه بزنه. تو تایم 5 دقیقه این برام مهمه، یعنی من از این سقف و این کف وارد معامله میشم. امیدوارم که اون اصل مطلبی که میخوام بگم رو شنیده باشید. ساختار بازار رو من خودم اینجوری تشخیص میدم و در 80-90% اوقات سقف و کفی که مشخص میکنم ریاکت ها و عکس العمل های فوق العاده خوبی نشون میده بازار. خب بریم روی چارت تا ببینیم که توی اونجا چجوری میتونیم مثال ها رو نشونتون بدم. این تایم 5 دقیقه هست. ببینید شما فرض بکنید که بذارید یه تایم روزانه رو اصلا نشون بدم. تایم روزانه هست. من از اینجا شروع میکنم. ببینید قیمت، حضورتون عرض شود که از اینجا شروع بکنیم. قیمت از اینجا منشأ حرکتش بوده. بذار من یه تایم اینو بیشتر کنم. قیمت از اینجا منشأ حرکتش بوده. حرکت کرده، اومده پایین، رفته بالا. خب توی این حرکت یه لگ اینجا تشکیل داده. برای من نامعتبره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه سقف و کف اصلی من اینجا بوده، یعنی آخرین لگی که من داشتم اینجا بوده. این اومده حرکت کرده، رفته بالا، نرسیده بهش، اومده پایین، دوباره رفته بالا. این لگ برای من اهمیت نداره، ولی این لگ برای من اهمیت داره، چون باعث شکست شده، باعث شکست این سقف شده، این سقفی که برای من مهم بوده. متوجه شدید؟ الان در حال حاضر این لگ برای من مهم بوده. درسته؟ خب اومده اصلاح کرده، زده سقف با سرعت و پرقدرت شکونده. ببینید دقیقاً تا شکونده گپی درست کرده و با یه کندل پرقدرت شکونده. این سقف خیلی مهمی بوده. حالا آخرین لگی که برای من مهمه کجاست؟ این لگ. این لگ برای من خیلی مهمه. خب قیمت میاد پایین، نمیتونه بشکنتش. این لگ برای من مهم نیست. متوجه شدید؟ به خاطر چی؟ به خاطر اینکه نتونست این رنج این داخل رو برای من بشکنه، یعنی کف و سقفش هم که حالا نرسید. یعنی این لگ برای من مهم نیست، اما این لگ مهمه. چرا؟ باعث شکست شده. پس این لگ الان برای من بسیار مهم شده. یعنی من اگر این قسمت بازار رو نمیدیدم، یعنی اگر قیمت در حال حاضر اینجا بود، تو این نقطه بود، من بقیه‌اش رو نمیدیدم. از اینجا بود، من سقف و کف مهمی که مشخص میکردم این سقف و کف بود و بالای این سقف من خریدار بودم، پایین این کف فروشنده.
حالا داخل اینها میتونه هر کدوم نقدینگی های داخلی داشته باشه، مثل FVG، مثل اوردر بلاک، که میتونن مهم باشن، ولی اولویت من سقف و کف این لگ هست. خب این تو تایم حضورتون عرض شود که روزانه هست که اومد کف رو شکوند. اینجا خیلی چیز جالبی اتفاق افتاد. ببینید اینجا اومد با این لگ کف رو شکوند، یعنی سقف و کف من اینجا شد. چرا دارم این نقطه رو مشخص میکنم اینجا رو مشخص نمیکنم؟ به خاطر اینکه یک حرکت رو به بالا داشتیم که اومد، نکنید قبل از اینکه بخواد این کف شکسته بشه، اومد یک کندل رو به حالت، یعنی شکوندش، یک کندل رو شکوند. تو این نقطه دیدگاه من دیگه میره روی رنج شدن بازار. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یکی از مهمترین کندل های من شکسته شده. ذهنم نمیره روی شکست ساختار، نه، فقط اینکه احساس میکنم که یک سیگنالی به من میده که احتمال رنج شدن بازار هست، که میاد اینجا کف رو هم میشکنه. و چون این سقف آخرین سقف من بوده، وقتی که کف آخرم شکسته میشه توسط این سقف، این لگ برای من مهم میشه. یعنی الان سقف و کف مهم من اینجا این هست، اینجا هست، این رنج هست. من اینجا رو در نظر میگیرم، دیگه این رو در نظر نمیگیرم، به خاطر اینکه یک حرکت پرقدرت به سمت بالا شده، آخرین سقفی که داشتم رو شکونده، بعد نزول کرده کفم رو شکونده، پس لگ اصلی من اینجا هستش که بعدش دیگه قیمت رفته بالا شکونده. به همون منوالی که خدمتتون عرض کردم میتونید قیمت رو دنبال بکنید تا به آخرین سقف و کفی که تشکیل داده برسید. خب این تو تایم روزانه بوده. خب بریم تو تایم 5 دقیقه ببینیم که حالا تو تایم پایین‌تر به چه صورت. من همین آخرین روزی که داشتیم رو در نظر میگیرم. توجه بکنید، من مثلا فرض بکنید که میخوام نقطه مهم سقف و کفی که دارم رو مشخص بکنم، ببینم که کدوم نقطه هست. مثلا بازار که باز میشه، من از سطح مهمم کجا هستش، میام آخرین سقف و کف ها رو مشخص میکنم، میام میبینم که توی رنجی که روز قبلش بوده، خب نقاط مهمی که داشتیم همیشه سقف و کف روز واسه ما مهم بوده. این آخرین سقف و کف روز بوده که توسط این لگ شکسته شده. به خاطر چی اینو نشون میدم، این بزرگه رو نشون نمیدم؟ به خاطر اینکه بعد از اینکه اینجا کف زد، یه حرکتی به سمت بالا کرد، متوجه این؟ و آخرین کندلی که ساخته شکونده. خب خود همین کندلی که من اینجا دارم تو تایم 5 دقیقه، تو تایم 10 ثانیه، خود این یه سقف و کف معتبره که به همین حالتی که من بهتون توضیح دادم باید برید یعنی دنبالش بکنید، میتونید درش بیارید. برای همین وقتی که شکسته میشه با یک کندل دیگه، یه ساختار کوچولویی توی تایم مثلا 30 ثانیه 10 ثانیه شکسته میشه. برای همین من این لگ رو در نظر میگیرم، چون یه حرکت به سمت بالا داشته. بعد این لگی که برای من مهم بوده توسط کدوم لگ شکسته شده؟ توسط این لگ شکسته شده. پس لگ اصلی من دوباره میشه اینجا. خب حالا این لگ من توسط کدوم لگ شکسته شده؟ توسط این لگ شکسته شده. سقف و کف من اینجا بوده، بعد این یکی بوده، بعد این یکی بوده. خب آخر توسط این لگ کامل شکسته شده، یعنی الان اینجا رنج من اینجا بوده، حالا کج شد. رنجی که من دارم این رنجه. خب این رنج رو دنبال میکنم ببینم کدوم سقف و کف شکوندتش. خب این سقف و کف شکوندتش، رنج من اینجا شد. این توسط کدوم شکسته شد؟ توسط این شکسته شد. دیگه وقتی خیلی ریز میشه، شما همون بزرگه که به چشمتون درست میاد که یه حرکت محسوب بشه رو حساب بکنید. این رنج بود، این رنج توسط کدوم شکسته شد؟ توسط این رنج شکسته شد. این توسط کدوم شکسته شد؟ توسط این شکسته شد. خب آخری که داشتم این بود، توسط کدوم شکسته شد؟ توسط این. این یکی توسط کدوم؟ این توسط کدوم؟ حالا این تو دلش باز هست دیگه، این یه دونه لگ، این طول، این خودش وان لگ تو لگه. میبینید که در نهایت بخواید حساب بکنید این بوده، بعد این شده، بعد این کوچولوه شده.
یعنی این خودش یه لگ خیلی مهم بوده که از این مهمتر بوده به خاطر اینکه این فیل شده، ولی این آخرین بوده. خب این توسط کدوم شکسته شد؟ بذارید ادامهش بدم. توسط این شکسته شد، بعدش توسط این شکسته شد، بعد همین توسط این شکسته شد که این لگ دیگه اعتباری نداره. یعنی لگ آخری که ما داشتیم توی این حرکت این لگ هست، این سقف، این کف. توسط کدوم شکسته شد؟ خب اینجا دیگه چون خیلی ریزه من همین رو مشخص میکنم، این لگ، که در صورتی که اینجا خودش سقف هم هست میتونه مهم باشه، ولی خب دیگه وقتی خیلی ریز میشه من همین رو مشخص میکنم برای خودم که دوباره یه حرکت به سمت بالا، این میشه این سقف و کف، توسط این شکسته شد دیگه یه سقف و کف به شدت مهم و بزرگ. این همون حرکتی بودش که ما روز جمعه گرفتیم. حدودا من خدمتون عرض شود که توی بذارین متاتریدرم رو بیارم، مشخص هست که من کجاش وارد شدم، کدوم لگ رو در نظر گرفتم. میبینید دقیقا من همینجا این سقف رو در نظر گرفتم و این لگ، جایی که بهتون گفتم من این نقطه رو در نظر گرفتم، تو آخرین حرکت با شکستش وارد شدم، استاپم رو گذاشتم، TP2 رو گرفتم. متوجه شدید؟ دقیقاً جاهایی که خودم مشخص میکنم، این لگ مشخص کرده بودم، بعدش شد این لگ حرکت کرد اومد بالا. خب بریم دوباره سراغ کار خودمون. پس آخرین لگی که داشتیم اینجا بود، شکسته شد توسط این لگ. آخرین لگی که داشتم سقفش اینجا شد، کفش اینجا. ببینید تمام داخل اینجا نقدینگی هست. تا زمانی که این سقف و کف، یعنی این لگ، این سقف و این کف شکسته نشه من سعودی هستم. اصلا دیگه نگاه نمی کنم به این که بازار داره نزولی حرکت میکنه یا سعودی حرکت میکنه، رنج حرکت میکنه. نه، من اون رنجی که مشخص کردم برای خودم، چون لگ سعودی هست و داخلش نقدینگی های زیادی هست که از هر کدوم از اینا امکان داره که قیمت حرکت کنه به سمت بالا، من سعودی هستم. نزولش رو نمیگیرم. نزولش رو در چه صورت میگیرم؟ در صورتی که حمله بکنه به این سقفم، نتونه بشکنتش بیاد توش، اون موقع اینجا میتونم نزولش رو بگیرم. پس تا زمانی که توی این لگ هستم من سعودی هستم و فقط به صعود فکر میکنم. خب این لگ توسط کدوم لگ شکسته شد؟ توسط این سقف و کف، یعنی رنج من شد اینجا. بعدش توسط کدوم شکسته شد؟ اینجا یه وان لگ، تو لگ زد، این تو لگشه، یعنی رنج من اینجا شد. به همین صورت امیدوارم که اون اصل مطلبی که من میخواستم بگم رو گرفته باشید. ساختار بازار ببینید، شما این روال حرکتی رو میتونید تو تایم یک ماهه ببینید، تو تایم هفتگی ببینید، تو تایم روزانه ببینید، تو هر تایمی ببینید. به این شکل میتونید اون ساختار، اون جهت حرکت بازار رو تو اون تایمی که خودتون میخواید تشخیص بدید، رنجی که میخواید رو مشخص بکنید، تو اون رنج توی مدت زمانی که میخواید معامله بکنید. حالا اگر میان مدت میخواید معامله بکنید میتونید تو تایم فریم مخصوص خودتون، توی بلند مدت تایم فریم مخصوص خودتون، توی کوتاه مدت 5 دقیقه 10 ثانیه اصلا هیچ فرقی نمیکنه، 1 دقیقه، هر تایمی که برید شکل تشخیص حرکت بازار اینجوریه. حالا شما اینو تشخیص میدید، این یک بحث مهارت تو معامله‌گری هم یه بحثه. من خودم شخصا توی تشخیص این ساختار بازار اوکی هم، مشکلی ندارم و هیچ وقت به مشکل بر نخوردم، ولی توی مهارت معامله‌گریم به خاطر ذهنیتم، به خاطر حالت روانشناسی، به خاطر حالا اون عقبه‌ای که من دارم، اون توی ناخودآگاه من اون عادت‌هایی که سیو شده، هنوز به اون مهارتی که خودم دوست دارم تو معامله‌گری برسم که دیگه ایرادی
یعنی کمتر بتونم ایرادی از خودم بگیرم نرسیدم. توی تحلیلم اوکی ام، هیچ مشکلی ندارم، سطوحی که مشخص میکنم خوبه. بعضی موقع حالا یه سری کم و کسری ها هستش که اصلا طبیعیه، من که دیگه خدای این کار که نیستم که نه، منم به اندازه خودم میدونم که چجوری باید سطحمو مشخص بکنم و سطوحی که مشخص میکنم از نظر خودم اوکیه. همین که از نظر خودتون اوکی باشه، اطمینان داشته باشید به سطوح خودتون، اون 50% کار رو انجام دادید. باید بچسبید به مهارت انجام دادن معامله. اون خیلی فرق میکنه، چون تو لایو بازار متفاوت دیگه. استرس میگیرتتون، ترس میگیرتتون، طمع میگیرتتون، اصلا هزار تا اتفاق میفته که اون معامله بخواد خراب بشه یا حالا درست پیش بره. بستگی به مهارتتون داره که چقدر تمرین کردید که اون استراتژی پلنتون رو اجرا بکنید. چون اجرا کردن و پایبند بودن به استراتژی پلن خودش یه بحثیه که اصلا مجزاست. و اینکه فکر نکنید که الان مثلا تحلیلتون شما خوبه، میتونید سقف و کف‌های مهم رو تشخیص بدید دیگه همه چی حله. نه، مدل اجرا و اون اجرا کردن و اجرایی کردن اون ذهنیتتون خودش مهارت میخواد که اکثر ماها توی اون بیشتر مشکل داریم. من خودم تحلیل خوب انجام میدم، تشخیص نقاط مهمم خیلی خوبه، ولی همچنان درگیر مهارت معامله‌گری هستم که باید به پلنتون پایبند باشید، سطوح مهم رو درست مشخص بکنید و عجله نباید بکنید دیگه. صبر تو این مسئله، صبر حرف اول میزنه که باید اجازه بدید که به اون سطح مورد نظری که انتخاب کردید قیمت برسه. یه زمانی هست طول میکشه برسه، با روانتون بازی میکنه، شما یه چارت رو دنبال میکنی، کندلا رو دنبال میکنی، دیگه ذهن از اون حالت منطقی میاد بیرون، دیگه داره دیوونه میشه که میخواد وارد معامله بشه. اون لحظه است که ما خراب میکنیم، اون لحظه است که نمیتونیم خودمون رو کنترل بکنیم. اینا رو باید مهارتش رو کسب بکنیم. ولی در مجموع بحث من توی روند حرکت و اینکه تشخیص بدید که اون موقعی که میخواید معامله بکنید، تو اون تایمی که شما تو بازار هستید، حرکت بازار چجوریه. شما توی بلند مدت باشید ممکنه که نزولی باشه و ساختارتون نزولی باشه. توی میان مدت کار بکنید ممکنه توی یک ساعته، همون موقع که تو روزانه نزولی هست، شما بتونید از صعودش بگیرید. بستگی داره که اون لحظه، اون لگ مهم، اون ساختار مهم، اون روند حرکتی مهم رو بتونید تشخیص بدید. برای همین که خیلی موقع‌ها دوستان سطوحی رو تشخیص میدن، اما چون سطوح مهمی نیست و پشتش دلیلی نداره، خیلی موقع فیل میشه و استاپ میخورن و خیلی موقع ها از دست میره. امیدوارم که حالا اون مطلب اصلی که میخواستم بگم بهتون رو گرفته باشید، حالا تونسته باشم درست توضیح بدم. در صورت باید تمرین و تکرار انجام بدید تا این مبحث بشینه تو جونتون و به اون درک درست برسید. بله، امیدوارم که حالا اون چیزی که مد نظرم بود رو تونسته باشم انتقال بدم بهتون و حالا اون مفهوم رو شما متوجه شده باشید. حالا یه چند بار هم ویدیو رو ببینید میتونید بفهمید که من منظورم چیه و کدوم لگ ها مهم هستن، که بعد از اینکه حالا این مفهوم رو کامل درک کردید دیگه وقتتون رو، زمانتون رو بذارید به عملی کردن و اجرایی کردن این کار، که حالا دیگه بتونید مدیریت ریسکتون رو درست بکنید و روانشناسی کار بکنید و اون ذهنیت‌های ترس و حضورتون عرض شود که طمع و اینها رو از ذهنتون دور بکنید که بشه معامله‌ای بگیرید دیگه. من خودم هم توی مسیر هستم و دارم این کارها رو انجام میدم تا بتونم به اون ایدئالی که مد نظرم هست برسم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا که اولین روز هفته هست و اولین لایو ترید هفته رو میذاریم، شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.